مسئله 300. توی این مسئله یک سیستم پدال هست. میگه اگر که روی پدال نیروی پی وارد بکنیم توی این میله این سمت کشش 400 نیوتنی ایجاد میشه. حالا میگه عکس العمل تکیهگاه ها یا یاتاقان ها رو پیدا بکنید که اینها چه عکس العملی دارن نشون میدن. خب برای اینکه عکس العمل یاتاقان ها رو پیدا بکنیم ابتدا لازمه که بیایم و مقدار نیروی پی رو به دستش بیاریم. برای اینکه مقدار نیروی پی رو به دست بیاریم من میام و حول محور X گشتاور میگیرم که این نیروهای یاتاقان ها یا تکیهگاه ها از بین بره. پس می نویسم سیگما M حول X برابر با 0. خب برابر با 0 چی پیدا میشه؟ میشه مقدار نیروی پی ضرب در فاصلش تا محور X. پس میشه پی ضرب در 200 بایستی برابر باشه با مقدار 400 نیوتن ضرب در فاصلش تا محور X. خب این طول رو داریم 120 تا 120 میلیمتر. من این فاصله رو میخوام. اگه زاویه رو داشته باشیم 30 درجه این فاصله میشود 120 کوسینوس 30 درجه. پس ضرب در 120 کوسینوس 30 درجه و میتونیم از این رابطه مقدار پی رو به دستش بیاریم. مقدار پی رو به دستش بیاریم پی میشود 207.8 نیوتن. خب این مقدار نیروی پی. حالا بریم سراغ تکیهگاه ها. برای تکیهگاه ها میام و مثلا میگم حول محور وای گشتاور میگیرم. این دفعه اگه حول محور وای گشتاور بگیریم مقدار پی حذف میشه. پس می نویسم سیگما ام حول محور وای برابر با 0. خب مقدار پی که حذف میشه میشه 400 ضرب در فاصلش تا محور وای که 60 میلیمتر هست. 400 ضرب در 60 این به این سمت دوران ایجاد میکنه. نیروی اف آ هم به این سمت کمکش میکنه. پس به اضافه با اف آ ضرب در فاصلش رو هم داریم 100 میلیمتر ضرب در 100. از این طرف بی بایستی در مقابلشون بیسته، یعنی برابر با اف بی ضرب در 100. خب میتونیم این رابطه رو ساده کنیم. این 100 ها رو از هر طرفین ساده کنیم. یه 4 اینجا باقی میمونه. میشود 4 ضرب در 60 240 به اضافه اف آ مساوی با اف بی. خب این یه رابطه. میتونیم یه رابطه دیگه هم بنویسیم. مثلا رابطه سیگما اف وای برابر با 0 رو بنویسیم. در جهت وای چه نیروهایی داریم که برابر هم قرار بگیرن؟ یه نیروی 400 تایی و یه نیروی پی که مقدارش رو قبلا به دست آوردیم روبروی هم قرار میگیرن. پس کمک هم میکنن. 400 به اضافه 207.8. خب مقدار اف آ و اف بی هم با هم دیگه جمع میشه و در مقابل اینها قرار میگیره اف آی به اضافه اف بی. خب میتونم مقدار اف بی رو از این رابطه تو رابطه پایین جایگذاری بکنم. پس میشه اف آ به اضافه خب به جای اف بی میذارم 240 به اضافه اف آ. خب سمت چپ مقدارش می شود 607.8 مساوی با سمت راست میشه 240 به اضافه 2 تا اف آ. خب پس اف آ مقدارش به دست میاد میشه 607.8 منهای 240 تقسیم بر 2 میشه 183.9 نیوتن مقدار اف آ. خب مقدار اف آ رو میتونیم بیایم اینجا جایگذاری کنیم و مقدار اف بی رو به دست بیاریم. اف بی میشود 240 به اضافه 183.9. پس عدد 183.9 رو به اضافه 240 میکنم میشه 423.9. این هم مقدار اف بی و عکس العمل های مربوط به آ و بی.